چین داره مثل دیوونا پول چاپ میکنه اما تورم نداره. چرا؟ مگه چاپ پول همیشه باعث تورم نمیشه؟ این شاخصی که اینجا دارید میبینید داره چیزی رو نشون میده که خیلیا باورشون نمیشه. حجم نقدینگی چین، یعنی پولی که توی گردش بوده، از سال 1996 تا به همین امروز منفجر شده و رسیده به بالای 335 تریلیون یوان. ولی تورم چین چقدر بوده؟ تقریبا هیچی و نزدیک به صفر. توی 10 سال گذشته نرخ بهره چین از 5.6% رسیده به 3%. این یعنی پول ارزون شده ولی قیمت‌ها نرفته بالا. حالا سوال اصلی اینجا به وجود میاد، پس چرا چین با این حجم از چاپ پولش تورم نداره؟ اینو یادتون باشه، تورم زمانی به وجود میاد که پول زیاد میشه ولی عرضه کالا ثابت میمونه. الان میخوام یه مثال برات بزنم که کامل متوجهش بشی. شما فرض بکن یه دونه خودکار داری با 10,000 تومان پول. اینجوری قیمت این خودکار میشه 10,000 تومان. اما حالا میری 10,000 تومان دیگه هم چاپ میکنی. الان 20,000 تومان پول داری و یه دونه خودکار. خب قیمت هر خودکار میشه 20,000 تومان. اینجوری تورم و گرونی به وجود میاد. اما اگه همزمان در کنار چاپ پول تولیدت هم رشد بکنه چی؟ تولیدت هم 2 برابر بشه چی؟ یعنی مثلا شما بری یه خودکار دیگه هم تولید بکنی و 20,000 تومان داشته باشی، اینجوری قیمت هر خودکار میشه همون 10,000 تومان. حالا به چه نتیجه‌ای میخوایم برسیم؟ چین همزمان با چاپ پولی که داره انجام میده تولیدش رو هم داره افزایش میده. کارخونه ها، صادرات و زیرساخت‌ها همه در حال رشدن. اینجوری اون پولی که مدام چاپ میکرده پشتوانه واقعی داشته. اصل ساده اقتصاد همینه. وقتی تولید رشد بکنه اقتصاد ظرفیت جذب نقدینگی رو داره، اما وقتی که تولید بخوابه و فقط پول بدون پشتوانه چاپ بشه اینجوری منجر به تورم و گرونی میشه. پس چاپ پول به نوبه خودش خطرناک نیست، چاپ پول بدون پشتوانه و بدون تولید خطرناکه. خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی. اگر علاقه‌مند هستی به حوزه اقتصاد و سرمایه‌گذاری و تا الان چنل رو سابسکرایب نکردی، ممنون میشم که این کارو انجام بدی و اگر اون زنگوله‌اش رو هم فعال بکنی، به محض اینکه ویدیو جدیدی داخل چنل منتشر بشه شما متوجه میشی و میتونی تشریف بیاری داخل کانال و ویدیو رو ببینی. امیدوارم که همیشه موفق و سلامت باشی.